کیک شکلاتی نیم ساعته رو نمک. امروز برای عصرونه تصمیم گرفتم یه مدل کیک درست بکنم که روی نمک درست میشه. شاید امتحانش نکرده باشین تا حالا، ولی یکی از روشایی که روی گاز میشه کیک رو درست کرد. دیگه فر و اینا لازم نداره و اگه فر نداشته باشین دیگه این بهترین راهه براتون. حالا بریم بهتون نشون بدم که اصلا ببینید چطوری. برو بریم. این دسته از کیکایی که الان داریم با هم دیگه درست میکنیم بهش میگن کیکای اگلس، به خاطر اینکه داخلش تخم مرغ نداره و کیکای بدون تخم مرغه. بیاین که من بهتون بگم چطوری درست میشه. باید موادی که براش داریم اول همه رو بریزیم توی کاسه. فعلا اول شیر رو میریزیم، بعد روغن، شکره، این سرکه است که میریزم. ببینید خیلی کم مقدارش، اصلا نه شیر میبره نه مشکلی براش پیش میاد، هیچ اتفاقی نمیفته. فقط اینکه بهش کمک میکنه که بتونه کیک بافت بهتری بگیره و بهتر در بیاد. در حد 1-2-3 قطره عصاره وانیل بسش. دیگه شروع میکنیم همش میزنیم. نیاز نیست به حالت خاصی برسه، همین که یه دست بشه این مایعی که با هم دیگه مخلوط کردیم کافیه. بعدش هم باید یه چیزی مثل الک بذاریم روی ظرف و شروع کنیم مواد خشکش رو بهش اضافه بکنیم. این پودر کاکائوه، میریزین اینجا، بعد اینطوری هی آروم آروم میزنیم بهش، این الک میشه و میره پایین. نگاه کنید. آردم الان اضافه میکنم. ترتیب اضافه کردنشون هم اصلا مهم نیست چون همه قراره با هم دیگه قاطی بشن. اینم دوباره الک میکنیم. اینم نمکش. این یه مقدار خیلی کم، ببینید در همین حد جوش شیرین، چون این برای چند نفره خیلی اصلا مقدارش خودش نشونه. اینم که بیکینگ پودر. این دیگه الان بستشه. ببینید قدرتش اینطوری شده. بذاریم اینجا، ببریمش واسه مرحله بعدی. مرحله اصلی درست کردن این کیک دقیقاً همینجاست که میخوایم اینو با نمک درستش کنیم. حالا چطوری؟ اول یه ظرفه که حالا کمتر استفاده میکنین، اگه خراب شه سیاه شه اینجاش مشکل نداره رو برمی‌دارین. مایتابه یا قابلمه فرقی نمیکنه. اینجوری نمک میریزیم کفش تا جایی که کل کفش رو نمک بپوشونه. یه اینجوری هم باید جابجا کنیم که تثبیت بشه جاهاش. این از این. یه دونه ظرف فلزی اینطوری میذاریم روی نمک‌ها. دیگه باید بذاریم در مایتابه رو تا زمان بدیم بهش 10 دقیقه بمونه داغ داغ بشه داخلش رو نمک. الان نیاز به یه قالب داریم که مایع کیک اون رو بریزیم داخلش. این یه قالبه که قالب کاپ کیک از لوازم قنادی میتونیم بگیریم. هر قالب دیگه هم که داشته باشیم میتونه. باید از قسمت کف و دیواره ها چربش بکنیم. بعدش هم یه دونه کاغذ روغنی که گرد برش زدین و اینطوری بذارین آخرش که بمونه و دیگه بتونیم راحت کیکمون رو در بیاریم. اینو میریزم یه ذرهشو. بعد اینو ما بهش میگیم کیک شانس. چند تا مغز میندازیم توش. فقط این یه دونه این مغزا رو داره. به هر کی بیفته باید بقیه رو بستنی مهمون کنی. قانون ماست. اینم هست. اینم که داغ شده الان بازش میکنم. این قالب کیک ها رو میذارم روش اینطوری. اینم از این. بعد درش رو دوباره میذارم و زمان میدم تا کیک ها بپزن. الان نیم ساعت گذشته. در تاوه رو برمی‌داریم. به به پف کردن رو ببینین همشون آمادن. برای اطمینان یه دونه خلال دندون اینجوری میبرین تا انتهای ظرف، میاریم بیرون. ببینین هیچی بهش نچسبیده و این به این معنیه که کیک مغز پخ شده. الان من بقیه مایع کیکم گذاشتم توی ظرف که آماده بشه. اینا رو گذاشتم خنک شد. بعد جوری خنک بشه که دیگه وقتی با دست میگیرین اصلا هیچ مشکلی نباشه و بعد باید بهش ضربه بزنین. 1-2 تا به کفش، اطرافش هم یه ذره ضربه بزنین، اینطوری تکون بدین. کیکتون اینطوری در میاد. یه بارم اینجوری نزدیک‌تر بهتون نشون بدم. این از این ببینید. اینم کیکم. من یه سوتی هم دادم این بادوما چون کناره‌هاش ریختم، بعد بریزم وسط. تابلو شد و بستنی بعد خودم بدم.